ممکنه بپرسم که رأیتون چی بوده؟ نه. ممکنه دلیلشو بگین؟ خب هر کسی یه دلیل داره، منم دلیل شخصی خودمو دارم که الان نمیتونم بگم چرا. میتونین بگین که دلتون میخواست به چی رأی بدین؟ جمهوری دموکراسی. میدونین چرا میخواین به جمهوری دموکراسی رأی بدین؟ به خاطر اینکه من آزادی خواستم. دوست دارم آزادی بیان داشته باشم، آزادی فردی داشته باشم، اصلا کلا آزاد باشم، آزاد زندگی کنم واسه خدا. فکر نمی‌کنید که جمهوری اسلامی آزادی رو میده به شما؟ والا من نمیدونم اصلا جمهوری اسلامی چی هستش. اگه توضیح میدادم درباره جمهوری اسلامی همونطور که هست، بعد میتونستم تصمیمم بهتر بگم یا بندازم توی این صندوق آرایشون. اگه قبلا مثلا این کتاب قانون اساسی رو چاپ می‌کردم و پخش می‌کردم بین مردم که مردم بدونن قاعده به چی هستش، آدم راحت‌تر میتونست بده، ولی الان که من نمیدونم ترجیح میدم نه بگم. شما اقلیت؟ بله.